بعد همش به این فکر میکردم که آدم کلاً تنهاست و اگه این تنهایی رو بپذیره خیلی خیلی لذت میبره از زندگی. انگار که زمانی که آدما باهاتن خودتو نمیشناسی. وقتی خودتی با خودت، با واقعیت خودت مواجه میشی. محدودیت‌های مغز تو از بین میبره، باز میکنه یه دفعه. من اگه نمیرفتم استانبول دیدم نسبت به عربا انقدر تغییر نمیکرد. من فکر کنم یه 6 سال اینا همش چتری بود. فکر کن یه شهر داغونه، جای ترکشا هنوز رو دیواره ولی تو به شدت داری انرژی دریافت میکنی ازش. تنهایی برای من کلن یه چیز جالبی که داره اینه که میخوام چی بگم. میخوام بگم که مثلا به یه چیزایی فکر میکنی که وقتی آدم پیشتن اصلا به ذهنت نمیرسه. یعنی نمیدونم چطوری بگم. میخوام اینجوری بگم که خودت بیشتر خودت میشی. آره همینو میخواستم بگم. با واقعیت خودت مواجه میشی. من این خلوت این امکانو بهم میده که همین دقیقا با واقعیت خودم مواجه میشم. و زمانی که آدم‌ها دورم بودن غزاله رو خیلی نمیشناختم. الان بیشتر میشناسم. خلوتم باعث شده که بیشتر بشناسم. با ضعفام مواجه شدم، با نقاط قوت واقعی، نه چیزی که واقعیت نداره مواجه شدم. چون بعضی وقتا آدمای اطرافت چیزی رو از خودت بهت نشون میدن که تو نیستی. چی شد رسیدی به تنهایی؟ خب تو این مدتی که استانبول زندگی می‌کردم خب تنها بودم اولا و بعدش هم همش دغدغه‌م انسان امروزی بود که در نهایت این همه مشغله و شلوغی و آدم و ترافیک و فلان و فلان و فلان و فلان تنهاست به معنای واقعی کلمه تنهاست. و شروع کردم یه سری پورتره طراحی کردن و میگم که مثلا این پورترهای یه سری سرن توی یک فضای سفید رها شدن و اون با خطا و تیرگی روشنی ها قشنگ اون به در هم ریختگی و مغشوش بودن ذهن یک انسان امروزی که درگیر 1000 تا اطلاعات روزانه اونا رو نشون دادم و اینا رها شدن. یه سری سرن توی یک فضای سفید رها شدن، حالا درگیریاشون رو با اون خطا و سطح نشون داده بشه. به خاطر اینکه من با وجود تمام آدم‌هایی که دورمن، آدم‌هایی که دوستم دارن، بهم توجه میکنن، با توجه به فضای زنده‌ای که توی استانبول زندگی میکردم، یه شهر زنده و شلوغ، خودم رو تنها پیدا کردم. دیدم من تنها. در نهایتش زمانهایی
تو داری با خودت که اصلا نمیتونی برای کسی توضیحش بدی. و تنهایی قشنگ. مامانت هم نمیتونه اونو حتی بهش ورود کنه. بعد همش به این فکر میکردم که آدم کلن تنهاست و اگه این تنهایی رو بپذیره خیلی خیلی لذت میبره از زندگی. ولی اگه تا زمانی که باش در حال جدال کردنی و ترس داری نسبت بهش، نمیتونی اصلا از زندگی لذت ببری. اصلا زندگی رو از خودت میگیری، چون اون خلوته بهت امکان زندگی کردن میده و تو میای خودتو سرتو شلوغ میکنی با خیلی چیزا بخاطر اینکه از تنهایی میترسی. بعد زندگی نمیکنی، نمیفهمیم که داری زندگی نمیکنی. نقاشی کردن توی ایران چه حسی بهت میده و چه نقاشی‌هایی کشیدی و اونجا تو استانبول، چون میگی تفاوت داره دیگه، میگی قطعا جغرافیا تاثیر داره توی ذهنت و جایی که داری زندگی میکنی روی ذهنت خیلی تاثیر داره. همه چی روی من تاثیر داره، به خاطر اینکه کلا موضوع کارهای من تحت تاثیر اتفاقایی که تو زندگی، اخبارایی که میشنوم، حس و حالی که پیدا میکنم نسبت به مکان و موقعیت‌های مختلف به وجود میاد. خب پس قطعاً تاثیر میذاره. من ایران بودم خیلی تحت تاثیر اخبار بیشتری بودم، یعنی یه جورایی اخبار زده و سیاست زدگی عجیبی بود. البته که برای خودم به وجود آورده بودم، خیلی لذت بخش بود. درگیر زندگی شدم اصلا. یه دفعه اخبار برام کمرنگ شد. خبر نمیدونم مشکلات اقتصادی ایران، اتفاقای خیلی بدی که تو ایران میافتاد و هر چیزی که ما تو ایران تا اینجا مثلا درگیرش بودیم اونو هی کم شد و من اصلا خیلی درگیر فضای زندگی شدم. بعد خب استانبول شهری هم که توش رفتم اصلا یه شهریه که به تو این امکان رو میده که زندگی شهری یعنی نه چجوری بهت بگم، شهر برای آدما ساخته شده. مدل جدیدی نگاه میکردن دیگه به روابط و همه چی، به آدما. شهر اصلا یه چیزایی توی شهر برام جذاب شده بود که اینجا اصلا ندیده بودم. من اینجا نمیتونستم بدون ماشینم برم بیرون وقتی ایران بودم. اولانش که همیشه وحشت داشتم برای اینکه مثلا حالا چه میدونم بهم گیر بدن و اینا، آدما و پلیس از دوتا. نه اینکه فکر کنی من فقط از پلیس بترسم، مردم هم حتی بد ممکنه نگاه کنن، بهت حمله کنن، که من این اتفاق برام افتاده بود و من یه خاطره خیلی بدی داشتم بعد از اون موقع. خیلی خیلی رو من اون اتفاق تاثیر گذاشته بود که همیشه احساس می‌کردم یکی میخواد بهم حمله کنه تو تهران. بعد و همش در حال دویدنم اگه هم پیاده باشم، یعنی میخوام فقط به مقصد برسم، از مسیر لذت نمیبرم. ولی که اونجا تو استانبول قشنگ غرق میشدم دیگه، هیچ چیزایی پیش و با افتاده یعنی اصلا هیچ امکانات بگم خیلی خاص و اینا نه. این که همین به عنوان یه دختر میتونستم تو خیابون راه برم و آدما بهم نگاه نکنن و راحت بدون فکر و دغدغه فکری خاصی، مطمئنم که مورد قضاوت قرار نمیگیرم و دارم راه میرم از پیاده رویی که وسعتش زیاده و برای آدما ساخته شده که توش راه برن و مثلا هر از گاهی مثلا خسته میشی بشینی توی کافه ای. خب اونجا هم که اصلا پر کافه است و مثلا رد میشی از بغل آب میبینی که یه سری آدم اونجا دارن دوچرخه سوار میکنن، یه سری دارن ماهیگیری میکنن برای خودش، هر کی کار خودش میکنه، کسی کاری به کسی نداره. اینا خیلی برام جذاب شده. خب اون طول نقاشیم تاثیر گذاشت و بعد دغدغه‌م این شد که
توی حالت مقایسه قرار گرفته بودم که چرا ما یه همچین امکانات به این پیش و پا افتادگی رو تو کشورمون نداریم. چطور نمیتونیم ما اینجا یک زندگی شهری معمولی خوب داشته باشیم که خستگیمون رو یه جایی در بیاریم از تنمون بذاریم؟ چرا همش باید توی خونه خستگیمون رو در بیاد از بدنمون؟ و این درگیری که آدمای توی ایران با انواع و اقسام اتفاقا مثلا همش درگیرن به واسطه این مشکلات، این خب خیلی این مقایسه همش دیگه شده بود آدما برام مهم که مثلا اونا چطوری فکر میکنن، اون چه اتفاقایی داره براشون میفته. مقایسه میکنم خودمو که اینجا الان دارم حس خوب بهم دست میده، خستگیم در میاد، استرسم کمتر شده، آرامشم بیشتره با چیزای خیلی جزئی و مثلا نه چیزایی که مثلا خیلی خاص باشه، خیلی خیلی جزئی پیش و پا افتاده نیازهای اولیه آدما. بعد مثلا خب حالا توی قرنطینم که دیگه قشنگ تنها بودم و اینا، دقیقا همین پروژه که آخری که کار کردم به وجود اومد. اسم پروژه هم همینه، تنهای تنها. البته تنهای تنها رو اینطوری فکر نکن تنهای تنها. این خلوت به من این امکان رو میده که به جهان اطرافم عمیق‌تر نگاه کنم، با جزئیات نگاه کنم، یعنی به جزئیات اطرافم توجه کنم و لذت ببرم ازشون. این خلوت به من یک امکاناتی رو میده که زمانی که دورم شلوغه اون امکانات رو ندارم. گرفتم، هنوز شروع نکردم ولی یکم ذوق دارم و امیدوارم که خوب باشه، چون میخوره تو ذوقم اگه خوب نباشه. در مورد یه زن است که تنهایی به جنگل‌های سیبری سفر میکنه. بعد همش به این فکر میکنم که امیدوارم کتاب خوبی باشه، اینجوری همش به خودم میگم. چون جریانشو که شنیدم که یه زن تنهاست که سیبری رفته و در مورد سفرش یه زن تنها سیبری، جنگل‌های سیبری، خیلی برام هیجان انگیزه که مثلا نوشته و اینا. هیجان دارم که ببینم چی شده و دوست دارم که خیلی نوشتار خوبی هم داشته باشه. به خاطر همین مثلا می‌خواستم بدونم که این چه حسی داشته، یه زن تنهایی رفتن سیبری برام جذابه. خودم تا حالا بهش فکر نکردم که مثلا تو طبیعت بکر تنهایی برام، اصلا به ذهنم نرسیده، برام هیچ وقت چیز خواستنی نبوده. ولی عجیبه دیگه، تجربه خیلی جالبی باید باشه. به خاطر من گرفتم بخونم ببینم که اون چه نگاهی داشته به اون وضعیت و چه حسی داشته. Authority in a way, which was hugely influential on him. Francis experienced Berlin was at its most famously debauched, where there were these crazy bars and sadism was the flavor of the period. People have attempted to explain Francis Bacon as a revenge motif against his father. As he left Berlin, where was his natural proclivity? It was France. He saw this as the Olympus of the art world, and Francis Bacon fell in love with Paris and Parisian art from his first... هر موقع که به سفر کلا فکر میکنم، یعنی اصلا تصمیم میگیرم که یک سفری رو شروع بکنم، یه ویژگی جالبی یه ویژگی خاصی که داره و هیجان بهم میده اینه که سفر یک ابتدا و انتها داره، یک طوله، یک مسیره، خب که تو هیچی راجبش نمیدونی، فقط میدونی که مقصد کجاست، نمیدونی که چطور این مقصد رو طی میکنی، چه دستاوردهایی برات داره، چه چیزایی کشف میکنی. این کشف و شهود برام خیلی جذابه. سفر یه جوری یه بازیگوشی توش هست،
که این برای شخصیت من خیلی جذابه. زمانی که داشتم میرفتم گرجستان تنهایی، حالا بعد راجع به سفرهای ایران هم میگم، خیلی هیجان داشتم به خاطر اینکه تنها داشتم میرفتم توی جایی که هیچ ایده‌ای نسبت بهش ندارم. فقط میتونستم از وقتی بهش فکر میکردم از لحاظ جغرافیایی میدونستم کجاست. میدونستم مثلا اینجای ایرانه، مثلا ایران پایینه، اینور ترکیه است، مثلا اینو فقط تو ذهنم بود. نمیدونستم برخورد آدما چطوری، حس و حالشون چطوره، چطور غذا میخورن، چی فلان و اینا. این کشف و شهوده که من میخوام برم و این رو به توسط خودم کشف کنم، مثل یک فتح مثلا قاره آمریکا یارو یک کسی بهم هیچ از تجاربش توی اون سفر نگفته، اینش برام خیلی جذاب بود. از زمانی که رسیدم فرودگاه شروع کردم به با دقت مشاهده کردم و فکر کنم برای تو هم پیش بیاد این قضیه. تو ببین وقتی که یه مشکلات حتی جسمی هم داری، مثلا گوارشت به هم ریخته یا خیلی چیزا که وقتی سفر میری مشکلات جسمیت هم حل میشه. می‌دونی چرا؟ چون 100% حواست پنجگانه است تو اطراف، با تمام وجودت اونجایی. و من رسیدم مثلا اون فرودگاه، از رفتار راننده هاش که نصف شب مست بودم و مثلا برای جال رسیدیم راننده ها مست نصف شب، خدایا تصادف نکنیم. بعد بمونه حالا خیلی چیزای دیگه. این کشف و شهوده که من میخوام برم خودم برداشت شخصی خودم رو داشته باشم، انگار که یک کتابی رو که قبلا نوشته شده رو تو بازنویسی میکنی، گرجستان، یکی راجع به گرجستان بازنویسی میکنی و اصلا شباهت نداره به اون. چون زاویه‌ای که تو داری نگاه میکنی فرق میکنه. ممکنه تو مثلا درگیر مثلا دستفروشای خیابونه بشی ولی یکی درگیر معماری مثلا یه جایی بشه. سفر کردن مثلا اینجوریه که سفر کردن یه چیز خیلی جالب داره. محدودیت‌های مغز تو از بین میبره، باز میکنه یه دفعه. من اگه نمیرفتم استانبول دیدم نسبت به عربا انقدر تغییر نمی‌کرد. برای من عربا چیزایی بود که توی ایران تعریف بود که شنیده بودم، یه سری عربایی بود که دیده بودم مثلا توی ایران، جنوب ایران سمت خلیج. این تو مغزم بود فقط. و بعد وقتی سفر میکنی محدودیتات کامل برداشته میشه. اصلا دیدم که عربا اصلا اون چیزی که فکر میکردم نیستن. البته که من نگاهی که به سمت جنوب دارم خیلی فرق میکنه. من خیلی خوشم از جنوب ایران خودم و فکرم میکنم آدماش خیلی روشن فکرن. و مثلا آبادان که رفته بودم انرژی تو فضا قشنگ حس میکنی، گرما و اصلا خیلی چیز جالب. خیلی خوشم اومد آبادان خرمشهر. فکر کن یه شهر داغونه، جای ترکشا هنوز رو دیواره ولی تو به شدت داری انرژی دریافت میکنی ازش. شاهکاره. آدم ها نقش بازی میکنن اصولا وقتی که خودشون نیستن. این خلوت تو با خودت لختی دیگه، قشنگ مغزت، فکرت، منظورم از این نظر برای خودت که فیلم بازی نمیکنی.
خودم رو دیدی کشیدم. یه پورتره از خودم در ذهنی از خودم کشیدم. من فکر کنم یه 6 سال اینا همش موم چتری بود. همه من با چتری میشناختن. بعد حالا اصلا اون فقط به خاطر اینکه چتری داره شبیه نیست، کلا خیلی فضای اون زمانی که اینو کشیدم فضای همه چی دارک بود. داشت بارون میخورد و اصلا مثل آتش‌بال افتاده بود. بعد رفتم به آقای گفتم که من اینو بردارم، گفت میفروشم. اصلا مال گفتم چرا؟ گفت 5000 تومان. منم بهش رسیدم و ترفندش کردم. خیلی هم راحت و آدم های خیلی سنگین پوشش داشتن. خیلی وقت رو بیشینم خیلی